درود بسیار به شما عزیزان، همراهان، هر کجای ایران که هستید، همراهان در این کانال یوتیوب که کانال یوتیوب شما عزیزانه که تلاش میکنه بازتاب دهنده منویات مردم ایران باشه، بازتاب دهنده همبستگی ملی ایرانیان باشه، بازتاب دهنده تلاش ملت ایران باشه برای پس گرفتن کشورشون، میهنشون. همه اقوام ایرانی که تشکیل دهنده رنگین کمان ملت ایران هستند، همه اقوام ایرانی که دست در دست هم در یک همبستگی تاریخی و بیمانند در برابر جمهوری اسلامی قد برافراشتند تا وطن اشغال شده خود را نجات بدن. درود به همه عزیزان که با ما همراه هستند. و اما یکی دو موضوع هست من میخوام اینجا مطرح بکنم، به خصوص در مورد خانم پرستو فروهر. اما قبل از اون، من روز گذشته برنامه‌ای داشتم درباره آقای داریوش اقبالی. این رو من متوجه بودم کم و بیش که این در واقع بازنشر صحبت‌های آقای داریوش اقبالی بوده، ولی از زمان نشر اولیش تا اکنون واکنش روشنی نشون ندادن و مثل کتابی است که تجدید چاپ میشه و چاپ جدیدش خب نقدهایی هست و حرفهایی هست و به اصطلاح تقریظها یا هر چی کرد. این شنینه، یعنی این حرف چون بازنشر پیدا کرد اونم از منبر صدای آمریکا و به سرعت در رسانه‌های اینترنتی، باید واکنشی نشون داده میشد که کار بسیار به جایی بود و درست بود که مورد توجه بینندگانم قرار گرفت. اما دیدم که آقای داریوش اقبالی کار بسیار درستی کرده، برداشته و به صدای آمریکا این خانم کریلی که واکنش نشون داده، به اصطلاح پیامی فرستاده یا هر چه، این خانم سراسر نادانی است، سراسر از بابت ارتباط با ایران و زبانی که باید انتخاب بشه، شیوه اداره یک تلویزیون که رو به کشوری در خاورمیانه داره، یکی از مهمترین کشورهای خاورمیانه، نادانه، دانش لازم رو نداره. به خاطر حالا لطفی بوده، محبتی بوده، اقداماتی که انجام داده در انتخابات برای پرزیدنت ترامپ، ایشون رو آوردن به این سمت گذاشتن، مثل همون پرویز یا حقی رو که سمت میدادن بعد انقلاب که شما مدیر تولید هستین چون تلویزیون ندیدید و هر کاری نکردید و اینها. و من مثال زدم، حالا مثل اینکه بدید دست که شما به سمت پرویز یا حقی منصوب بشید. ایشون گزارشگر تلویزیونی بودن در جای آریزونا و اینها، آمدن در اینجا و بعدم گاه به طرز بسیار بی‌ادبانه این با مردم ایران حرف زدن که درباره ایشون من بعدها صحبت خواهم کرد. و بی‌ادبانه از این بابت که مردم ایران رو تحقیر کردن، توهین کردن که ما قرار نیست برای شما رهبر بسازیم، ما وظیفه ما رهبر. انگار که مردم ایران از خانم کریلیک خواستن یا از صدای آمریکا که رهبر برای اونها بسازن. کسی رو نخواسته رهبر بسازه. این چه تحقیر و اهانتی است که شما میکنید؟ شما در برابر همین اقدامی که من همینجا باید بگم که آقای داریوش اقبالی خواسته های رسیدگی خواهید کرد که میرن از صحبت‌های یک خواننده محبوب ایرانی چند سال پیش گفته یه تیکه رو که ضد گوشه و کنایه‌ای به شاهزاده رضا پهلوی رو بکشن بیارن بیرون برجستش کنن. یعنی یک بیماری در اونجا حاکمه که ایشون هم نسبت بهش بی‌تفاوته. همه اون چیزی که مردم خواستن رو در این باره بعداً به مفصل صحبت می‌کنیم، اینه که شما اخباری که هست منتشر کنید. مگه بقیه جاها که منتشر میکنن از شبکه‌های آمریکایی، اروپایی، جای دیگه، اونا میخوان رهبر بسازن برای ایرانی‌ها؟ یا کسی از اونا خواسته که رهبر بسازید؟ آخه این چه جوری است که شما تظاهرات در یه مایلی خودتون رو در برابر کاخ سفید اصلا نادیده میگیرید؟ خب راهش اینه مال همه رو پخش کنید.
میرید برمیدارید حزب دموکرات و کموله رو در زمان قاضی محمد برجسته میکنید، دارید رهبر به نحوی میخواید بسازید یا کسان دیگه رو میخواید سعی کنید رهبر بسازید، کسی از شما نخواسته که رهبر بسازید. به هر حال کار آقای اقبالی بسیار کار درستی بود، اعتراض بسیار درستی بود علیرغم حرف ناپسندی که زده بودن و باید اقدامی انجام بشه دربارش که به هر حال رسانه ها با بودجه مردمان، آقای اقبالی قطعا مالیات بیشتر از بنده میده چون درآمدش به مراتب بیشتره و مالیات بیشتری هم میده. شما حرف ایشونو برمیدارید به گفته خودشون، میگم اون حرف در هر مجموعه زده شده باشه حرف نادرستی است، اون به جای در هر مجموعه صحبتشون یه موضوع عرفانی رو آوردن در عالم سیاست و بعد امکان برداشت‌های دیگه هم بیشتر. بر این از این. و ما خانم پرستو فروهر، خانم پرستو فروهر من میخوام به این موضوع اشاره بکنم که این جمهوری اسلامی به واقع نشون دادن، خیلی ها سعی کردن نشون بدن، خیلی ها به خصوص بعد از جنگ دوم جهانی که فاشیسم چه فراورده هایی میتونه داشته باشه، چه فراورده های خطرناکی در هنر تئاتر که من بسیار دوست دارم، بسیار زبان تئاتر رو دوست دارم. عرض کنم خدمتتون برشت یکی از این آدم هاست که میاد نشون میده فاشیسم چقدر باعث میشه انسان سقوط کنه. خیلی های دیگه این کار کردن، تاداوش کانتور کرده و گراتوفسکی و بقیه و اینها در اروپای شرقی و به زیبایی نشون دادن، درست. ولی هنوز ما نداریم که بیان ببینن که فاشیسم مذهبی چه پدیده‌هایی رو عرضه کرده. بله درباره قرون وسطا نوشتن مورخین، فاشیسم دینی، فاشیسم اسلامی، فاشیسم شیعه در ایران چه محصولاتی بیرون داده. میبخشید. یکی از این محصولات پرستو فروهره، یعنی سقوط به حدی که این بانو پدر و مادرش رو سلاخی کرده این حکومت. خب سلاخی کردن، کشتن. حالا من اصلا وارد اون مرحله نمیخوام سابقه آقای داریوش فروهر بشم و همسرشون که چقدر با جمهوری اسلامی همراهی کردن، چه کردن در این مسیر بمانن. وزارت کار بازرگان رو گرفتن و بقیه اینا گذشته است فعلا، به تاریخ مربوط میشه دیگه. ولی خانمی که پدر و مادرش رو این چنین سلاخی کردن و هر چنین دیگه ای سلاخی کرده بودن، من نمیگم پدر کشته را کی بود آشتی، ولی ممکنه خب در همین رژیم هم بودن آخوندهایی که بچهشون رو اعدام کردن، هنوز هشت دستی رژیم رو چسبیدن. هستن کسایی که بچهشون رو حکم اعدامشون خودشون صادر کردن برای تکان دادن بیشتر دم برای خمینی در زمان خمینی، اینا هم هستن. ولی ایشونی که یه پاش تهرانی یه پاش اروپاست و بیشتر آلمان، چطور میشه همراه بشه عملا با یه چون رژیمی که پدر و مادرش رو سلاخی کردن؟ درباره البته من اینو میفهمم فاندهای بسیار گرفتن. خانم غزال مدیریان به طور مفصل درباره فاندهایی که ایشون گرفته عرض کنم خدمتتون مطالب منتشر کرده. به زودی هم گفتگوی خواهیم داشت با خانم غزال مدیریان. یک جنجال بی سر و ته و بی اساسی علیه ایشون راه انداختن، چون واقعا عملا تهدید کرد خانم مدیریان این فاندها رو، اشخاص که نه ایشون کاری نیست که کسی رو تهدید کنه، ولی فاندهایی که میگیرن مورد تهدید قرار گرفتن.
و خوشه که ترامپ هم جلوی این فاندا رو فعلا گرفته. این فاندا رو مورد تهدید قرار داد عملا با کاری که یه سری اسناد مدارک از در آوردن منتشر کردن. من با ایشون گفتگو کردم، خودشون قبلا منتشر کردن، بعدم منتشر کردن، همه اینا. بعد اون مقاله بی اساس رو علیه ایشون در آوردن که به چشم من یک بیشتر رپورتاج آگهی می اومد تا یک مقاله تحقیقاتی بی‌طرفانه بر اساس یک مطلب اساساً پوچی که حتی اینقدر زحمت نکشیده بودن که نام واقعی همسر ایشون رو پیدا کنن در اون اساسی که اون مقاله های کردو بهش اشاره میکنه. بگذاریم، حالا در این باره ها بعدها صحبت خواهیم کرد. از کنم خدمتتون فاندهایی که ایشون گرفتن خانم پرستو فروهر و بعد آمدن که بله چه کنن سر به زیر. و من نمیدونم از شرمی دارن که این صحبت ها رو میکنن، ناچارن، چه هست، چون تمام این صحبت های این بخش از صحبت هاشون من همش با سر به زیر بودن دیدم. آمدن گفتن که بله این دیما، اینی که شما وقتی که میگید این نبرد آخره، این آخرین نبرده، بعدشون نگفته که مردم میگن پهلوی برمیگرده. خب شما تبدیل کردین قضیه رو به جنگ. بنابراین تنویحاً داره میگه که شما مقصرین، یعنی شمایی که آمدین و این شعار رو مطرح کردین شما مقصرین، تبدیل کردید به یه جنگ. بنابراین طرف هم میزنه میکشه و اون ریزی و این شما هر لب کلام این هست، یا به قول یکی از دوستان لپ کلام اینه، گونه هاش اینه، همش همین. درست؟ خب باید پرسید از ایشون. انگار که این حکومت یک حکومت، عرض کنم خدمتون، خیلی ترتمیز، اهل خشونتی نبوده و این جوونا اومدن همچه حرف زدن و گفتن دارن میگن آخرین نبرده، بریم بزنیم بکشیم. این بچه ها دارن میگن کودک 10-12 ساله تو نیشابور داره میگه آخرین نبرد، شلیک مسلسل. حالا در مورد زمان پیش از انقلاب یه سری چریک مریک را افتادن، مملکت داشت آروم آروم اصلاحات سیاسی انجام میشد. بله اون مطالبات به اصطلاح اروپا ماننده هنوز نبود در ایران، تردیدی نیست. اشکالاتی بود در حال اصلاح، یا اصلا توجه نمیکردن که ایران میراثدار چه گذشته ای، زمان قاجار پشت سر داره آقا جان. که هر شازده قدرتمند قاجار در ولایتی که حکومت میکرد مثل زل و سلطان و بقیه، اصلا برای خودش یک حکومتی بود، داغ و درفش خودشو داشت، آدم های لای جرز بذارن داشت. اون که هیچ، در خود تهران هم همینطور بود. و من دیدم که یکی از این حضراتی که راه افتادن خارج کشور، نماینده اقوام ایرانی، میگو بله ما در یه برنامه به ما گفت ما دیگه خیلی فشار خونمون بالا رفت که بله در ایران ما چیز داشتیم، اسمش چیه، فدرالیسم داشتیم. این فدرالیسم کوفتی هم افتاده تو دهن اینا. چطور؟ گفت مثلا زمان قاجاری حتی داشتیم، مثلا زل السلطان برای خودش خودمختاری داشت. آخه ببینید شما جای من مجری باشید در برنامه چه احساسی میکنید؟ خب باید کلی حرف بزنیم. خب یه همچین مملکت تحویل گرفت، یه سری اومدن و تحت تاثیر چگوارا و کارهای چریکی در آمریکای لاتین و اینها، اسلحه و زیرزمینی و فلان و اینا بزنیم، بعد بریم مثلا این یارو محسن مخملباف هم هست، کارت برداری بریم مثلا پاسبان رو بخوای بزنی و از این حرفا، بعد اسمش هم بزنی چریک. یا بریم مثلا کارهای دیگه، میدونیم دیگه،
افسران ارتش، امیران ارتش، کسانی رو، فاتح اون مرد نازنین کارآفرین رو ترور کردن و اینها. خب فضا رو حتی الان خود چپ ها بعضا اعتراف میکنن که آقا این کار ما باعث کشوندن حکومت بود به رفتار خشونت آمیز. اونو میشه فهمید، اونو میشه فهمید. ولی ضمن اینم بگم اینو نمیشه فهمید که اون چریکه که اون موقع این کار میگه الان رفته زیر هوای خمینی و خامنه ای، فرخ نگهدار. یا همین داستان خانم پرستو فروهر که پدر مادرش گفتم اینجور سلاخی کردن و بعد این حکومت از چه روزی اصلا این کارو نکرده، به روی جمعیت شلیک نکرده. از جنبش زن زندگی آزادی این عناوین حالا هر عنوانی هست، جنبش سبز، بقیه این هزار نفری که کشتن، اینا رو ایشون نمیبینه. ببینید سیاسی شدن، حالا داریوش فروهر گفتم یا خانم پروانه فروهر، راه غلط سیاسی از نظر من، اگه رفتن از نظر دیگران هم همینطور، خیلی ها دیگه، و روحشون شاد اشتباه کرد. ولی به هر حال در عرصه سیاسی بودن از همون سالهای 30 مثلا آقای فروهر رو. ولی در ایران متاسفانه فاشیسم مذهبی چون این پدیدهایی داره که دیگه طرف به خاطر پدر مادرش، اونم فرزندم سیاسی است، خب به خونخواهی پدر و مادر ما میفهمیم. ولی اینو نمیفهمم من که بیای از قاتلان دفاع بکنی، قاتلان هزار انسان دیگه. یک مرتبه ایشون هم سیاسی شد، روانش شاد، دوست نازنین سهراب سپهری عزیز، یه خطی داره قشنگه مثل بسیاری از کاراش که زیباست، حاصل اون نگاه عمیق و گستردش هست به هستی و جامعه و همه چیز، که میگه پدرم وقتی مرد پاسبان ها همه شاعر بودن. خب نمون سهراب عزیز و بزرگ که ببینه پدر رو وقتی کشتن دخترم بی خودی سیاسی شد. اونم چه سیاسی؟ یعنی نمون که ببینه پدر و مادر رو که سلاخی کردن دختر ستایشگر عملا توجیه کننده قاتلان شد که هزار نفر رو کشتن. به چه استدلال محکمه پسند اینی که گفتن این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده؟ چون گفتن آخرین نبرده این حکومت الله بر زمین که به گفته خودشون مهدی و بقیه هم همه حافظش هستن و خداوند از اون بالا چارچشمی مواظبشه که تکون نخوره و از بین نره، ملت مردمان نیومدن گفتن این آخرین نبرده، چنان به لرزه در میاد که شلیک اسلحه به گلهای گلستان ایران. خانم پرستو فروهر من حیرت زده هستم، آیا مال دنیا اینقدر ارزش داره اگر برای اینها ارزش اینو داره که شما با سری پایین توجیه کنید این قتل ها رو؟ آیا حتی ملت ایران به این جوانهای پرپر شده هیچ، کودکان کشته شده هیچ؟ آیا به پدر و مادر خودتون فکر کردید وقتی این حرفا رو میزنید؟ فاشیسم در کشورهای مختلف، در آلمان هیتلری و در جای دیگه جهان دربارش بسیار نوشتن، اما درباره فاشیسم اسلامی دینی این محصولات رو میتونیم کنار هم بچینیم و بنویسیم. نسل جوان حتما این کار رو خواهد کرد، آیندگان حتما این کار رو خواهند کرد در ایرانی آزاد.
که روزگاری بود پدر و مادری رو سلاخی کرد حکومتی، فرزند اونها به توجیه کار حکومت برخاست، در قتل دیگران، در قتل هزاران هزار انسان دیگه، از کودک و پیر، از زن و مرد، از جوان و نوجوان. خواهند نوشت این فاجعه رو و محصولات این فاجعه رو که یکی دوتا هم نیستن. از پرستو فروهر بگیر تا اون مهمل باف و بقیه و همه اینهایی که اسلحه به دست دارن علیه مردم ایران خواهند نوشت. در ایرانی آزاد که خواهد آمد، ایرانی آزاد و متعلق به مردم ایران، به همه اقوام ایرانی که تشکیل دهندگان رنگین کمان ملت ایران هستند. ایران آزاد خواهد آمد، ایرانی که هرگز نمرده و نخواهد مرد، بی تردید.